با سلام خدمت همراهان کوکستون. در شکارهای رودخونه‌ای که بالاترین تنوع رو دارن، یکی از جاهایی که خیلی باید بهش توجه بشه یک جایی هستش که تجمع سنگ در اونجا بیشتر نسبت به بافت داخل رودخونه هستش. مثل اینجا نیا رودخونه اون مسیر رو میره، اینجا یک حالت پوزه زده و بیشتر سنگا اینجا جمع شدن. همونجا شما میتونین اینجا به دست بیارین که چه نوع سنگی در این رودخونه، یعنی 80% سنگایی که در این رودخونه یافت خواهند شد معمولا یک قطعه کوچیک و یا یه تیکه قابل توجه شما خواهید دید تو اینجا. بیاین اینجا، از اینجا شروع کنین. این رودخونه کربنات ها، سنگ های کربنات داره. همونجا نیا سنگ های ماسه سنگی داره، سنگ های رسوبی، یا تیکه سنگ های رسوبی خواهد داشت، ماسه سنگ، جاسپر، جاسپر های قرمز. نیا بیاین اینجا، سیلیس، سنگ برش. نیا به از همون خانواده سنگ های رسوبی هستش که حالت تیز داره، اون سبک بارگذاریش، اون دانای ریدش حالت مخروطی دارن، بهش میگن برش. بیاین اینجا، عقیق. این عقیق از رگه جدا شده همونجا، یک زمانی یه رگه بوده، رگه اصلی با آبی. خب عقیق دنبال خواهد شد در اینجا. سیلیس مجددن، یعنی معلوم میشه که سیلیس زیادی داره. این حدیث سماقه، یک نوع حدیث سماقه با درجه سختی بالاتر، یعنی درجه فشار باعث شده که این سنگ درجه سختی بالاتری به خودش بگیره. اینم آره، اینو برمی‌داریم همونجا. خب این سنگ خوبه. بیاین اینجا، این توبره رو من بذارم، این توبره همونجوری عقیق دریایی. خب بیاین اینجا، این یه تیکه حدید هستش، نیا ریز هستش، یه تیکه حدید ریز و یه تیکه عقیقه. چی هست؟ این توپی هستش، همونجا یه توپی شکسته هستش، گل پنبه ای هستش. خب کنار دیوارش هم وایستادین. این هم که دیگه سیلیس هستش، معرف حضور دوستان هستش. این سیلیس سنگ مادر عقیق هستش، همینه که دیگرگونی روش صورت میگیره. این دیوارها رو هم اول نگاهی بکنین. بیان این سنگا از همین دیوارها میفتن. دوربین بگیر بالا، چی سلیمانی قشنگی وسط اونجا هستش، دیده میشه همونجا. بعضی سنگ‌ها اگر دیدین رودخونه ها خیلی افراد حرکت کردن و سنگ‌های با کیفیت کف رودخونه جمع‌آوری شده، به اطراف دقت کنین. جاهای باریک راه‌ها و دیوارها معمولاً مورد توجه افراد قرار نمیگیرن و بیشتر سنگ‌های نو که میخواد سال آینده مثلا با بافت، با تخریب بیان داخل، با تخریب و عوامل دیگه فرسایشی بیان داخل مسیر رودخونه قرار بگیرن، هنوز اون بغل آویزونه. خب یه مسیر رو بریم عمو جان. چطور اینا هر سال تو داخل رودخونه ها میان سنگای جدیدتر یافت میشن؟ یه زمانی هستش نیا اینجا آب از اینجا میاد، زمستون یخ میبنده، حجم آب با یخ زدن زیاد میشه، کم کم این تیکه رو میندازه داخل رودخونه. باز این تیکه به وسیله آب و عوامل فرسایشی دیگه خورده میشه و هرچی عقیق وسط این توده رسوبی هست میاد تو بستر رودخونه قرار میگیره. یکی از دلایلی که من همیشه گفتم اول دوستان از رودخونه شروع کنن، هرچند سنگ‌های رودخونه‌ای ترک دارن عمو جان، خب ولی برای مبتدی بهتر است، چون هم تنوع بالاتری داره و همین که کم کم از اینجا که شروع بکنن شناخت حقیقا براشون راحت‌تر خواهد بود و کم کم به سرمقصد رگه ها خواهند رسید. اینا همه ترک زده، اینا سال آینده به محضی که وسط اینا زمستون یخ ببنده میفته داخل مسیر رودخونه و باز عقیقاش تو مسیر رودخونه حالت پن خواهد شد. به اون خاطر تنوع تو این بافتای، تو این رودخونه ها خیلی زیاده. من خودم اولم جان 2-3 سال از رودخونه شروع کردم، از رودخونه ها به رگا رسیدم. بیاین اینجا، این عقیق روتایل هستش.
روتایل سفید، اگر روتایل خورشیدی باشه ارزش خوبی داره نسبت به عقیقای دیگه، ارزش خوبی روتایل هست. حالا ما برش نمیداریم، عقیق روتایل هستش. این رودخونه میخواد به کجا خط بشه عمو جان؟ یا این جایی که این دیوارا رو میبینی عمو جان، این دیوارا رو دوستان نگاه کنن، همش تو مسیر رودخونه ها قدم نذارن. بیان اینجا. این عقیق این جاسپر قهوه‌ای هستش. حالا این جاسپر دریایی هستش، یعنی یک دونه میشه گفت که عقیق دریایی هست. قهوه‌ای رنگ مورد پسند افراد نیست، زیاد جمع‌آوری نکنن دوستان، رنگ مورد علاقه نیست عمو جان. اگر دیگه روزگاری باز سلایق عوض شد که رنگ قهوه‌ای رو پسندیدن، اون وقتی یک چیزی. الان من که تو بازار فروش سنگ هستم، قهوه‌ای مورد پسند نیست زیاد. بیاین اینجا عمو جان. این سنگ یک سال نیو، این احتمالاً یک سال دیگه بیفته، این احتمالاً یک سال، اگر خیلی فرسایش زیاد باشه یک سال، بارون خوب بزنه. بیا این مثلا زودتر، حتی تو همین تابستون هم ما فرسایش داریم، کم کم رطوبت که از این وسط میره، لخت، ما بهش میگیم لخت، یه لخت بر میگرده داخل رودخونه. حالا بیاین ببینین چقدر این سنگ میتونه، این رسوبات فوق العاده محکمن. نه اون سنگ پای وسط خیلی 7 کیلو سنگه نیا، میبینی قرمز و قهوه‌ای. خب طرف قرمزش خوبه همونجا، طرف قهوه‌ایش باطل است. چنانچه دستتون خالی بود، یعنی اونقدی میتونستیم بار هم کنین که این تیکش رو جدا کنین، این تیکش دریایی خوبه. ولی الان این رودخونه ما که میخوایم فیلم برداری کنیم اینا رو بر نمیداریم. اگر دست طرف خالی باشه، بتونه وسیله نقلیه نزدیکش باشه، برداشتنش برای اون تیکه قرمزش خوبه. هم سنگا رو در حد تواناییمون معرفی کنیم، هم بگیم که دوستان لااقل زیاد باطله جمع نکنن. یعنی عمو جان، حالا خود دوستمونم شاید بشنوه، یکی دوستمون از این ماشینایی که جدید هستش، تیبا هستش، چیه عقبش 200 کیلو سنگ جمع کرده بود. خودت دیگه داخل خونه بودی، گفتم یه گاری کنین بیارین داخل خونه، علت ساختی 2-3 فیلم هم همونه. گفتم یه گاری بکنین بیارین داخل خونه که پای شیر بشورین ببینین چی کار کردین، چی جمع کردین. از دوستایی بود که ما رو دنبال میکرد تو یوتیوب و اینستاگرام. بعد که آوردن همونجا به مشتبه گفتم یکی 2 تا فیلم دیگه، چون رفتن جاسپر زرد، مثلا بعضی سنگا رو من معرفی کردم، این سنگ مثلا جاسپر هستش دیگه، زیاد جمع آوری کردنش هم ازش، یک نمونه سنگو زیاد جمع آوری میخواین بکنین، لااقل عقیقای قرمز، شجرها زیاد جمع آوری بیشن، همیشه مشتری دارن. ولی جاسپر زرد، جاسپر قرمز، اینا سنگایی هستن که مشتریای خاص خودشونو میطلبن و فقط افراد معدودی که کاروین کار میکنن. کاش ما کاروین کار زیاد داشتیم همونجان که این سنگ زیاد فروش میرفت. این سنگ الان اگر بره برای چین خوبه، یعنی جوری باشه که بتونن صادر کنن، خوبه. سنگ جاسپر این به درد نمیخوره همونجا، کیفیت نداره. اون سنگ مد نظر من جاسپرا بود، چون اونجا مجسمه تراشی به وسیله دستگاه انجام میشه همونجا، خیلی راحته. هنوز فکر نکنم دستگاه مجسمه تراشی اومده باشه اینجا. من تو اینترنت یک جای دیدم که دستگاه مجسمه تراشی بیان اینجا. این سنگ الان اینجا نشون میده که یه لایه سبز داره، یه لایه‌اش هم قرمز خواهد بود. از همین رو این شجر دریایی هستش همونجا، دیده میشه همونجا. آره اون ببینید تو نور آفتاب که یک طرف سایه شد.
این که من سنگا رو با آقا مشتبه میدم مثلا میگم بگین یک جا ساحل شد دیگه، ما در حد خودمونی شدیم. الان تیم کوکستون با بچه‌هایی که ما رو دنبال میکنن دیگه حالت خودمونی داریم، یعنی مثل یه خانواده شدیم. هر کدوممون زلری بکنیم همونجا مثل زلر بقیه هستش. یکی جمع‌آوری کرده، مثلا فیلم ها رو دیده جمع‌آوری کرده، بعد نه توست مشتری یا به درد کارش نخورده، اینم سیلیس است همونجا. ببینم این توپی نیست همونجا، نارسه. این سنگ در حال رسیدن بوده همونجا. خب در حال رسیدن بوده که از محدوده رسیدن ممکن اصلا یکی از این سیلیس بوده دفع شده. خب و شروع رسیده شدن سنگ که تحت تاثیر دما و فشار و سیالت هستش در همین وسط گلولایا انجام محاسبه شه که از گلولایا خارج شده و هنوز نارس هست که ما بهش میگه عقیق کک. همونجا کک یعنی نارس. خب بیاین اینجا رو این جایی که بافت سنگ بیشتر هستش نسبت به این گلولایا. یه لایه بوده که زمانی که بارگذاری انجام میشده حجم بار زیادتری اومده اینجا رسوب کرده. ممکنه آب تندتری یا یخچال، مثلا اون زمان یخچال بوده که این گلولایا با سنگ‌های اطراف و همه رو با هم حرکت داده. اینا این بافتای رگایی که حاوی سنگ بیشترن، اینا رو دوستان دقت کنن. وسط اینا یه توپیای خوبی پیدا میشه که سلیمانیای بی‌نظیری دارن. معمولا توپیای که وسط اینا، من بهترین توپی رو که پیدا کردم همونجا همین کنار رودخونه بود. یعنی با موتور رد میشدم سنگو دیدم برداشتم که الان فقط همون سنگو من نگه داشته دارم. ولی عقیق یاسی دیده میشه همونجا. خب این مثلا ارزش برداشتن داره، نه همینجاش یه نگین آبیاسی ازش در میاد. مثلا اینو بردارن دوستان بهتر از اون جاسپر زرد هستش. دیگه دوستی که اومد داخل خونه بعد که با مشتبه سنگا رو دیدیم و گفتیم یک دو تا فیلم ساده تر عموجان بعد گفتن که اینا گفتن دو تا فیلم ساده تر بسازن، هرچند که من خیلی فکر کنم ساده دارم میگم، ولی بعدن ساده ترش دیگه این هستش دوستانه که در حد استاد هستن خواهند بخشید دیگه. حالا ما مثلا مسئله استاد شاگردی نیست، مسئله اشتراک تجربه است. اون دوستان هم میتونن با این دوستانمون اشتراک تجربیاتی که تو طبیعت داشتن، از شکارهایی که تو طبیعت داشتن و جای مسیرهایی رو که رفتن که شکارهای موفقیت آمیزتری داشته باشه با بقیه دوستان به اشتراک بذارن. اشتراک تجربیات خودش، تجربه خودش یک قانونی رو درست میکنه که منجر به درآمد میشه. یکی از درآمدی برای دوستان برای شغل دوم ایجاد بشه. مثلا دوستان سعی دارن که مثلا خانمشون یا خانم شاغلن، آقا خونه هستش، یه شغل دومی داشته باشن. این جاسپر خوبه ولی اف که ترک داره. مثلا یه شغل دومی تو خونه ایجاد بکنن، سعی کنن مثلا رشته های کاروینگ رو الان ادامه بدن. این رشته هایی که الان دیگه نیست. خب اینم جاسپر سفید هستش همونجا، نه؟ این سنگ جاسپر هستش همونجا. این درجه سختیش ما خواهم بسنجی، درجه سختیش 7.5 یعنی هیچ پلنگی رو تیکون نمیده. این جاسپر سفید هستش همونجا. جاسپر سفید کم هستش نسبت به سنگ‌های دیگه. جاسپر زرد و قرمز و این مسائل دیگه، جاسپر سفید کمتر من دیدم. یکی دیگه از این توپ سنگایی که فکر میکردم که چی بگم همونجا، یکی از سنگایی رو که به عنوان توپ سنگ عقیق جمع آور کرده بودن، این سنگایی که هستش که حالت قلط میخورن داخل رودخونه گرد میشن، سنگای کربناته و ماسه سنگا. سنگای عقیق اصلا وزن مخصوص به خودشونو دارن. نه مثلا این سنگ حالا بگیرین، اینم شبیه به یک توپی هستش که مثلا اون بالا شکار شده، شبیه این عقیق نیست همونجا، این یه نوع سنگ دیگه. این سنگ ها توپ سنگ های عقیق معمولا فرق دارن، رنگ پوستشون یا سبز هستش یا قرمز هستش و از این دوتا اگر خارج باشه که پوستش برداشته باشه به وسیله عوامل فرسایشی، دیگه عقیقش قابل رؤیته. که تو یکی از این آبراها بریم همونجا، این آبراها رو بریم. آبراها کمتر رفت آمد بود، حالا من که منطقه نیومدم، ولی این
آبراها که به محیط‌های فرسایشی بهتری هستش. اگر معمولا افرادی هم که میان داخل مسیر انتشار رودخونه راه میرن، این مسیرها رو کمتر کسی راه میره. اینا معمولا شکارهای بکتری دارن، سنگای بکتری تو اینجا اگر کسی نرفته باشه به این اندازه. ببینید یکی از اون قرمزای خوش رنگ هم دیده میشه. خب این سنگ نه ترکی داره، برای گوی تراشی خیلی خوبه. یه گوی تمام شده یه خورده آره. معلوم میشه. آره یه گوی حداقل با 100 تومن هزینه یه گوی 300 تومنی ازش در میاد. خب این یا ببینید این سنگا الان دیگه از خودش اومده 8 سنگ داره میخیزه تا بیاد توی آبراه کوچیک قرار بگیره. نه یه عقیق هستش، عقیق همراه با ژیود. من باشم اینو بر نمیدارم عمو جان، به خاطری که پوسته عقیق بنده کم هستش و یکی که سنگ دو جنس داره. معمولا سنگایی که دو جنس دارن که یکیش کوارتز هستش یکیش عقیق، اگر از زیر استخراج نشن تو رو ترک بسیاری دارن، چون اون بافتی که مربوط به کوارتز هستش رطوبت تو زمستون جمع میکنه به خودش میگیره و باعث ترک خوردنش میشه. سنگ ترک‌های مویی فراوانی داره که دیده نمیشه با چشم و زمان پولیش آخر اون وقتی دیده میشه. این گیاه هم که پروانه سیاه، این گیاه انقوزه هستش عمو جان. این دارویش عمو جان خیلی دارو گیرون هستش، اینا نباید به اینا زیاد آسیبی زد عمو جان. کو ببینم چیزی تو جیبم هست، بیا چاقو پیوند زنی. این یک نوع انقوزه هستش عمو جان. بیا شیره داد پس اینو دیدی عمو جان، یا شیرش میاد بیرون. این بعد از اینکه آفتاب بخوره زرد میشه عمو جان. این برای معده و عوامل دردای معده و این گیاه خارج صادر میشه. من نمیدونم حالا چی دارویی این چقدر شیره پس داد و تلخ هم هستش، این داروی تلخ هستش. 5 نمونه از اینو داریم که 2-3 نمونهش این تیکه بزرگش این طرف خشکم شده، این که دیده نمیشد. این هم یه گیاه دوستان همیشه مسائلی که هستش که تو طبیعت باید بدونن، اینا رو هم در حد اطلاعات خودم. این روی سنگ اینجا عمو جان همه انیدرید اینا. این منطقه نشون میده که اینجا رگه هستش که از این رگای گچی هستش. خب چاقو رو بذارم یه جای بیه که یک تیکه خوب عقیق اینجا هستش. نه این سنگ افتاده عمو جان، نه به هیچ جا وصل نیست. نه این از اینجا ممکنه یه گوسفند اون بالا رفته این سنگ کم کم به پاش برخورد کرد افتاده، یا عوامل فرسایشی دیگه. این چی هستش سلیمانی هستش ولی اونقدی چی نداره عمو. منطقه کوارتز داره. این مناطق کوارتز معمولا شکنندگی داره. ما 2 نوع کوارتز داریم عمو جان. یک کوارتز هستش که بلوری هستش، کلا بلوری هستش و اون که ارزش کلکسیونی داره. یک کوارتز ما داریم که اینجوری هستش. اینا معمولا ارزش چی ندارن، ارزش اقتصادی خوبی نداره. یعنی عقیق سفید شیری. این عقیق هم برای نوشتن ادعیه دوستانی که مثلا رو چیا میخوان اون ادعیه کاملا دیده بشه عمو جان. خب روی این عقیق سفید بهترین حالتش رو عقیق سفید در میاد. به اون خاطر بعضی دوستانی که حکاکن سفارش بهت میدن، من گفتم این حکاکه که به سفارش میده عمو جان که عقیق هیچ نوع رگی توش نباشه. اون آدم کسی هستش که رو نگین انگشتر میخواد حکاکی کنه، یک نوع نقشی، یک نوع طرحی یا یک نوع نوشته. ببخشید عمو جان من تو این بالا برم ببینم اینجا چی هستش. این آبراها معمولا محل جایی هستش که سنگا سال اول میاد بیرون. من سنگم از اون پایین دیدم فکر کردم یک نوع سلیمانی قرمز هستش. اینا مال این پیاز لاله هستش عمو جان که همون تو فیلم ها قبلی گفتم همون خارپشت میاد اینا رو مخوره، جوجه تیغی.
این سنگ رسوبی من پایین فکر کردم یک نوع چی هستی، سلیمانی قرمز هستش. این جاسپر امپریال همونجا نه ببینیش دیگه آبم نمیزنم، بدون آب زدنم دیده میشه همونجا. اینا اگه اینا به صورت توپی هن همونجان، خب اینا به صورت توپی هستن، بعد اون عوامل فرسایشی باعث شکستنش شده. این چی هستش نه همونجان؟ یه توپ سنگی که سال آینده میخواد بیاد بیرون. ببینیم سال آینده چی میخواسته بیاد بیرون. این سلیمانی هستش همونجا. به خاطری که اگر میخواست عقیق خالص باشه باید نور رد میکرد. سلیمانی ها معمولا جلو نور که میگیری یکی از راه شناختش اینه کدرتر به نظر میرسن، داخلش سنگ یک خورده مات هستش. اونا بیشتر یا سلیمانی در میان یا فشرد، یک ماده فشرده مثل کوارتز سیاه‌رنگ وسطش هستش. این سنگ ارزش برداشتن داره. حتی دوستان اگر که دوست داری که برای دوستان برش بزنید، من گفتم حالا چی هستش؟ سلیمانی هستش. خب اینا رو دوستان میان، بعضی دوستان میان میگن که ما اون سنگی که اونجا شکار کردیم ما اینا رو معمولا از اونجا که میام خورجین رو میریزیم رو سنگا، بیشترش که همون وسط سنگا گم میشه، بعد پیدا کردنشون زحمت داره وسط 10 تن 20 تن سنگ. این کوارتز فشرده هستش همونجا، این سیلیس نیست، کوارتز فشرده است. این سنگ قابل تراش است. کوارتز فشرده که میگن این کوارتزهایی از داخل توپیا در میان که مثل دور نجف همونجان قابل تراشن. یعنی نگین استفاده بکنیم، ما تو خونه داریم نگین ازش در بیاری ترک بر نمیداره همونجان. این هم یه این سنگ رگه ای هستش نه؟ این چیز خاصی کن. آره خواستش این طرف بود، سلیمانی هستش اینجا. یه ارزش برداشتن داره. نهایی گفتم این آبراها معمولا سنگ‌های بهتری دارن، چون افراد معمولا کسایی که میان داخل اون مسیر اصلی رودخونه حرکت میکنن و توی آبراها و توی اینجا خصوصا توی آبراه اینایی که عبورشون سخت‌تر هستش معمولا کمتر افراد حرکت میکنن. حالا دوستانی که تواناییشو دارن توی آبراه حرکت کنن، حالا اونا که با خانواده هستن که دیگه همون مسیر اصلی رودخونه رو بگیرن بهتر خواهد بود. خب عمو جان از این کلوتا رو بیا یک قانونی من براتون توی کلوتا بگم. یه زمانی اومدین داخل کلوتا، این کلوت رو شما میبینین از اینجا رفتین داخل کلوت دیگه، فکر میکنین شما که هیچ فاصله ای نداره عمو جان، در صورتی که شما 500 متر ممکنه دور بشین. خب داخل کلوتا میان خیلی مواظب باشین که مسیر رو گم نکنین، چون کلوتا خیلی به هم شبیه هستن و افراد زیادی داخل کلوتا گم شدن. یه وسیله نقلیه‌شون رو گم کردن. خود آدم گم نمیشه، وسیله نقلیه گم میشه. خب دوستان انشالله که موفق باشن. آفتاب کم شد و باید فیلم رو تمام کنیم. موفق و مؤید باشن با شکارهای موفق که منم خوشحال بشم.